استاد میشه بیام تو؟ بله بفرمایید. اینجا جای منه. پاشو از اینجا. اینجا مدرسه ابتدایی نیست هوری. برو یه جای دیگه برای خودت پیدا کن. بهت گفتم اینجا جای منه. پاشو از اینجا. چرا؟ مگه اینجا ارث باباته؟ جای من. جمال بهش بگو از اینجا بلند شه. تو که میدونی من اینجا میشستم. داری آبرو ریزی میکنی. تو داری آبرو ریزی میکنی. هی اونجا چه خبره؟ چی دارید میگی؟ آقا این صندلی منه. من همیشه اینجا میشینم. مهم نیست، یه جای دیگه بشین. ولی استاد احمد گفتن که اینجا باشم. گفتن جای دیگه ای نشینم اصلا. باشه تو کلاس ایشون بیا همینجا بشین، ولی تو کلاس من میتونی هر جای دیگه ای بشینی. برای چی اومدی ور دل من؟ برو پیش همون بشین دیگه. هوری من پیشش نشستم، اون خودش اومد کنارم نشست. میتونستی بگی نشینه. چطوری بگم نشینه؟ کلاسه ها. خب خودت پا میشدی یه جا دیگه میشستی. چطوری؟ خودت میدونی از روز اول اونجا نشستم. هوری بعد کاری که من کردم بقیه چه فکری میکنن؟ آره درسته. یکی دو نفر تیکه انداختم بهم. خب واسه چی هنوز اینجا پیش من وایسادی؟ برو، مردم متوجه میشن جمال. اون وقت بیشتر بهت تیکه میندازن. من که گفتم برو جمال. برو، تو آبروت نرفتی. تا دیروز که هی کرم کرم صدات میزدن هیچ مشکلی نداشتی. الان که مردم اسم منو میارن یه دفعه واسط مشکل ساز شد. اول خودت بهم گفتی کرم. میدونی چیه؟ ازت متنفرم. باشه از این به بعد نمیذارم کسی بشینه. قول میدم. بعد اگه یکی پیش من نشست چی؟ فکشو میارم پایین. این ویدیو رو لایک کنید، کانالمون رو سابسکرایب کنید تا از سریال های جدیدمون هم آگاه باشید.